خود را برای این لحظات آماده کردیم و برای همه سناریوها برنامه ریزی کردیم، حتی برای زمان بعد از شهادت امام خامنه‌ای عزیز نیز برنامه ریزی شده است و شما خواهید دید که با تشکیل شورای رهبری اقتدار و انسجامی غیر قابل تصور هم در مسئولین و هم در قوای دفاعی و هم در مردم شکل خواهد گرفت و تردید نکنید که نیروهای دفاعی ما هنوز فقط بخشی از توان خود را به کار گرفتند و ما هنوز به حساب آمریکایی ها و اسرائیلی ها خواهیم رسید. همینجا خیلی صریح و شفاف به ترامپ و نتانیاهو و عوامل و ایادی آنها میگویم، دوباره تأکید میکنم، هم به این دو جانی کثیف و هم به همه عوامل آنها میگویم، شما پا روی خط قرمز ما گذاشته اید و باید هزینه آن را بدهید.